در دو موضوع بدانید. اول کاری استثنایی یعنی تعقیب حوادث داخل ایران در سایت روزنامه لحظه به لحظه به روایت آنچه که گفته می شود امروز گوشها دوستان منند، و دیگری گفتگوی اختصاصی با آقای مهدی کروبی که روزنامه او رو به دلیل شجاعت گفتار مرد متفاوت رژیم لقب می داد، او که جنایات زندان کهریزک رو برملا ساخت. آقای کروبی به اولین پرسش لوموند در مورد جهت و دلیل تظاهرات امروز می گوید دلیل اصلی و قانونی اعتراض به تقلب در انتخابات ریاست جمهوری است. البته پیشتر هم تقلب شده بود، مثلا دوره قبل، اما نه در این وسعت و کثرت. مردم از سیاست‌های داخلی و خارجی آقای احمدی نژاد راضی نیستند. من درباره کهریزک وظیفه وجدانی ام را انجام دادم. درباره احتمال محاکمه آقای کروبی میگوید هر چه گفتم بر اساس شواهد زنده و مدارک بود است. من خود را آماده کردم و هیچ کار خلاف قانون هم انجام ندادم. روزنامه میپرسد ولی دانشجویان از این حرفها فراتر رفته و تغییر رژیم را میخواهند، چگونه میشود یک بارچگی را حفظ کرد؟ آقای کروبی میگوید بله، من هم سایر جنبش دانشجویان رو در سایر کشورها مطالعه کردم. در ایران اقشار مختلفی رو مشاهده میکنیم و آنها دو اصل اسلام و جمهوری رو دستخوش سوء استفاده میبینند و بچه مشترک همه آنها قانونمندی است. من به هوشمندی ملت اعتماد و اعتقاد دارم و بالاخره ساعتی پیش هم در خبرگزاری ها مشاهده میکنیم که آقای آیت الله مکارم شیرازی گفته که باید با معترضین گفتگو کرد. با سپاس از گزارش مستقیم امشب شما از پاریس آقای شاهید، متشکرم. خواهش می‌کنم.